نیمه شب توی تاریکی کوچه باغ‌های تهران. دختری دانشجو که داره به سمت خونه‌شون میره احساس میکنه مردی پشت سرش داره راه میاد. دختر سرعتشو زیاد و مرد زیادتر میکنه. ناگهان مرد از پشت سر به دختر میرسه، محکم بغلش میکنه و به سمت خرابه‌های کنار کوچه میکشدش. چیزی که تعریف کردم صحنه شروع فیلمه. ساخته شده تو سال 1352. فیلم فارسی بازای حرفه‌ای میدونن که این صحنه و اتفاقایی که توش میفته هزاران بار به شکل‌ها و واریاسیون‌های مختلف تکرار شده. معروف‌ترین نمونهش قیصر. اما بهم اعتماد کنین که این فیلم فرق میکنه. این صحنه مال فیلمیه که خلاف جریان حرکت میکنه و هر لحظه خارج از عرف زمان خودش عمل میکنه. فیلم فارسی نیست، فیلم موج نوعیه، روشن فکری. فیلمی که حتی با اسمش هم میخواد بهمون یادآوری کنه که خارج از یه قاعده از پیش تعیین شده است. انگار هر لحظه میگه نه، من اینی که همه هستن نمیخوام باشم، این برای من کافی نیست، این کار نمیکنه برای من. اصلا چیزی که میگید، چیزی که نشون میدین درست نیست، نمیتونه درست باشه. اصلا شاید همین چیزا، همین خلاف جریان روشن فکری بودن باعث شده که بشه اولین و آخرین فیلم کارگردانش. فیلم هشتمین روز هفته ساخته حسین رجایی. من جواد ابراهیمی نژادم و اینجا کانال پوزیتیو. حسین رجاییان کارگردان فیلم آدم مجهولیه. اطلاعاتی که ازش هست اینقدر کمه که شاید یه پاراگراف هم نشه. شاید چون عمر کوتاهی داشته یا چون بیرون از بدنه سینما بوده. یعنی ما حتی خیلی موثق نمیدونیم دقیقاً کی به دنیا آمده یا دقیقاً چه چیزی از سر گذرونده و رسیده به این فیلم. اطلاعاتی که قبل و بعد این فیلم داریم ازش خیلی کلیه، خیلی ناقص، ولی خب همین اطلاعات نصف و نیمه یک کم به درکمون از هشتمین روز هفته کمک میکنه. رجاییان توی آمریکا فیلمسازی خونده. قبلش توی 15-16 سالگی به واسطه پسرخالش محمود نوذری به سینما علاقه‌مند شده. حالا در مورد نوذری هم خیلی چیز خاصی نمیدونیم راستش. در همین حد که توی سینمای فیلم فارسی فعالیت داشته، بیشترم توی دهه 40 و احتمالاً پیش از سال 52 فوت شده. چون رجاییان فیلم رو به یاد اون تقدیم میکنه. به هر حال رجاییان توی امریکا توی دانشگاه سن خوزه فیلمسازی خونده و بعدم توی دانشگاه UCLA دکترای سینما گرفته. زمانی که توی لس آنجلس بوده چند قسمت از سریال مأموریت ناممکن که توی ایران با اسم بالاتر از خطر شناخته میشده رو کارگردانی میکنه. این وسط به ایران هم سفر داره و برمیگرده و بعد یکی از همین سفراش یه فیلم کوتاهی میسازه به اسم پایان. این فیلم پایان اونطور که خودش میگه خیلی تحت تاثیر فضای فیلمسازی اون زمان ایران منظورمه. یعنی اواخر دهه 40 و اوایل دهه 50. جلوتر میگم چیه این فضای فیلمسازی یا روشن فکری که منظورمه. فیلم توی امریکا نه تنها هیچ موفقیتی به دست نمیاره که خیلی هم مورد نقد و نظر مخالف قرار میگیره. مشکل ولی اونطور که معلومه ساختار یا کارگردانی رجاییان نبوده. مشکل در حقیقت مضمون و قصه فیلم بوده. قتل بر سر غیرت، یه چیزی شبیه به قیصر. همزمان رجاییان توی لس آنجلس با فرزانه تاییدی آشنا میشه. تاییدی قبلتر توی ایران بازیگر تئاتر بوده و چندین و چند نمایش بازی کرده و توی محافل تئاتری شناخته شده بود. اما سال 46 تصمیم میگیره که به امریکا بره و توی 5 سالی که امریکا بوده دوره‌های مختلف بازیگری رو میبینه و در نهایت هم سال 51 به ایران برمیگرده. و اولین نقش سینماییشو توی فیلم جهنم به اضافه من به کارگردانی محمد علی فردین بازی میکنه. البته خیلی از نقش و شرایط بازی توی این فیلم راضی نیست. بعدتر هم خیلی به این فیلم اشاره‌ای نمیکنه. همزمان رجاییان که در حال نوشتن فیلمنامه هشتمین روز هفته بوده که اول اسمش مثل اینکه دعوت بوده، متوجه میشه که تاییدی به ایران برگشت و تاییدی میخواد که نقش اول فیلمشو بازی کنه. فرزند تاییدی هم بدون هیچ هماهنگی قبول میکنه و فیلم هشتمین روز هفته به طور رسمی کلید میخوره. اینو بهش میگن انصاف، اینو بهش میگن عدالت. حالا بریم سراغ فیلم. این فیلم کنار چند تا فیلم انگشت شمار دیگه مثل امشب دختری میمیرد یا طلوع و شاید دلهای بیارام
یکی از معدود فیلماییه که توی اون سالها به طبقه متوسط میپردازه و یه جورایی با روند رو به رشد مدرنیسم سر همراهی داره. این اولین نکته مهم و متفاوت این فیلمه. یعنی توی دوره‌ای که همه فیلم‌ها، خصوصا فیلم‌های روشنفکری و موج نو، بیشتر به طبقات پایین و محروم و جامونده از مدرنیسم میپرداختن، فیلمی این وسط هست که درباره طبقه متوسط حرف میزنه که تغییرات رو پذیرفته، باهاش همراه شده و داره تلاش میکنه که ازش جا نمونه. طبقه متوسطی که فقط اقتصادی نیست دیگه، فرهنگی هم هست. یه جایی از فیلم لیلی، شخصیت اصلی فیلم، میگه که شاید چیزی که برای مادر من غلط بوده برای من درست باشه. این جمله دقیقاً روح طبقه متوسط اون موقع است که به جورایی سنت گریزه. نمونه این جمله مثلا توی مستند کوتاه آیا از سهراب شهید ثالث هم توسط جوانای طبقه متوسط اون دوره گفته میشه. این چیز طبیعیه بین دو تا ایدئولوژی. این خانه‌ها یک چیز طبیعیه که یک برخوردی دارن با هم دیگه و یک شکافی میفته بینشون. منتها تفاهمش یعنی از بین رفتن نسل کهنه است بهترین راه، یعنی منقرض بشن و ما البته توهین نمی‌کنم به اون پیرمرد یا بابام اینا، ولی خب اینه دیگه، حقیقت اینه. ولی جریان بدنه روشنفکری و سینمایی دهه 50 هیچ وقت به این سمت نمیاد یا خیلی با احتیاط و به ندرت میاد. به خاطر تسلط و ایده های چپ، جریان روشنفکری اون موقع یه جورایی در خدمت توده مردمه و خب توده مردم دقیقاً چیزی برعکس اینو میخوان. برعکس چی؟ برعکس همین تن دادن به همه جوانب مدرنیته، مثل حقوق زنان، مثل حاکمیت کامل قانون، حتی در مسائل ناموسی و چیزای دیگه که خب خودتون بهتر از من میدونید. حالا اوایل دهه 50 طبقه متوسط تازه داره شکل میگیره یا شکل گرفته و هنوز نوجوانه و نکته مهمتر که شاید یادمون میره اینه که اساساً اون طبقه متوسط خیلی هم مخاطب این سینما نیست. یعنی در عموم موارد ترجیح میده که فیلم خارجی نگاه کنه. درسته که فیلم های موج نو به نظر مخاطب تحصیل کرده تری از فیلم فارسی داشته، ولی خب این فیلم ها یکی دو تا در ساله و هیچ وقت همه‌شون نتونستن همه طبقات جامعه رو با هر گرایش سیاسی درگیر خودشون کنن. و خب جریان غالب فرهنگی سالها بوده که گرایش چپ داشته. پس یه کم سمپاتی لازم بوده که شما به دیدن فیلمی برید یا اگرم رفتید ازش خوشتون بیاد. حالا برگردیم به فیلم. فیلم هشتمین روز هفته درباره واکنش به تجاوزه. واکنشی که به جای انتقام به دنبال حل مسئله است. واکنشی که لحظه به لحظه انتخابی رو میکنه که شما انتظارشو ندارید. من اینجا داستان فیلم رو تعریف نمی کنم، ولی توی کانال تلگرام که لینکش توی دیسکریپشن هست نسخه کامل فیلم رو میذارم که میتونید ببینید. کلا از این به بعد بهترین کیفیت موجود همه فیلمایی که ازشون صحبت میکنیم و توی کانال تلگرام میذاریم که اگر خواستید ببینید به دردسر ساعت‌ها گشتن و پیدا کردن نیفتید. البته بجز فیلم ها نکات تکمیلی هر اپیزود و خیلی چیزای دیگه هم توی کانال هست که جوین شدن بهش خالی از لطف نیست. از همین یه خطی که گفتم مشخصه که فیلم بیشتر شبیه بیانیه در مقابل همه فیلم های اون روز سینمای ایران و شاید همه فرهنگ عام مردم ایران. این فیلم داره دو تا کار مهم میکنه. اول داره انتقام و توی لایه‌های زیرتر غیرت رو به پرسش میگیره و حتی هر دو رو غیر متمدنانه و باعث عقب موندگی میدونه. و دوم داره داستان بخشی از جامعه رو میگه که هیچ کدوم از جریان‌های فیلمسازی یعنی موج نو فیلم فارسی دوست ندارن ازش حرف بزنن و حرف زدن ازش رو نوعی غرب زدگی میدونن. به نظرشون شیک و بورژوازی و غیر متعهده. اول بریم سراغ نکته اول. فیلم کاملا یک فیلم ضد غیرت و انتقامه. چیزی که همون موقع به واسطه قیصر شده بود مد روز سینما ایران و البته تا سالا بعدش هم ادامه پیدا کرد. سالا بعد که میگم فقط منظورم قبل از انقلاب نیست، بعدش هم هست. آخر ویدیو در موردش حرف میزنم حتما. توی مجله‌های اون موقع اکثر سوالایی که از رجاییان میشه بیشتر به اون جنبه دوم میپردازه. ولی توی یکی از مصاحبه‌ها رجاییان در جواب سوالی با این مفهوم که چرا فیلم شما اینقدر شیک و بورژوازیه، میگه اصلا تمایلی نداره که از غرب ستیزی مد روز روشنفکرا پیروی کنه. بعد میاد و فیلمسازا رو به دو دسته تقسیم میکنه. گروه اول اونایی که به سنت‌ها و ارزش‌های بومی چسبیدن و نگران وضع فعلی هستن و تلاش میکنن خصوصیت‌های شرقی رو هرچه بیشتر تقویت کنن. گروه دوم فیلمسازایی هستن که میگن چون به هر حال در مسیر تمدن غربی قرار گرفتیم، بهتره یه راه درست برای رد شدن از این مسیر اجباری انتخاب کنیم و پیش بریم و لازمه که تمدن غربی رو توی خودمون حذف کنیم. رجاییان خودش رو توی این گروه دوم میدونه.
هرچند در عمل یه جورایی تنهاست یا تعدادشون خیلی خیلی کم. با این جواب یه جورایی هشتمین روز هفته واکنشه به کل حال و هوای سینمای اون موقع، خصوصا قیصر و تقلیدهای بعدی که ازش شده. به نظر رجاییان این سینمای قیصری به شکل مخربی با احساسات مردم بازی میکنه و جایی برای فکر کردن به مخاطب نمیده. تماشاچی جنوب شهری و طبقات پایین و حتی متوسط جامعه تحت تاثیر قهرمانسازی این فیلم ها بیشتر سردرگم شدن و دست به کارهای عجیب و غریب زدن. یه جورایی به طور کلی تاثیر این فیلم ها رو منفی و مخرب میدونه و در نتیجه فیلم خودش رو یه فیلم ضد انتقام و ضد غیرتی میدونه. طبیعیه که با این نقطه نظرها حتی اگر خودش هم حرفی نمیزد فیلم مخاطب زیادی نداشته باشه. اساسا خیلی طرفدار نداره و مخالفینش هم بیشتره. حالا اینو بزنین کنار، این نظرات رجاییان که باعث میشه فیلم از طرف جامعه هنری و روشنفکری اون موقع کاملا بایکوت بشه. و این نکته دوم که برخورده باش عجیب ترم هست. عموم نقدها و یادداشت‌ها و واکنش‌ها به این فیلم به این نکته دومه. یعنی به اینکه فیلم غیر متعهده و داره از طبقه حرف میزنه که خیلی اهمیتی نداره. ولی خب یه جورایی با یه فرافکنی. اولین مسئله اینه که عموم منتقدا فیلمو مربوط به طبقه مرفه میدونن، نه طبقه متوسط، که خب خیلی عجیبه چون فقط یکی از شخصیت‌های فیلم پول داره و الباقی زندگی معمولی دارن و فقط تحصیل کردن. نقدها هم بین خوانش ایدئولوژیک از کارگردانی و مضمون فیلم تقسیم میشه. تنها منتقدی که خیلی ضمنی از فیلم دفاع میکنه در اون موقع هجیر داریوش. ولی مهمترین نقدی که روی فیلم نوشته شده تنها نقد سینمایی غلامحسین ساعدیه. نقدی با عنوان وقتی که هفته 8 روز باشد. این نقد یا یادداشت که یه جورایی میشه پایه همه نقدهای بعدی خیلی محکم به فیلم حمله میکنه. یه جورایی با استفاده از کلمات زشت و عجیب و غریب. ساعدی فیلمو فاقد ارزش هنری و اجتماعی میدونه و فیلمو نمونه کامل هنر بیبو و بیخاصیت و خالی از هر گونه معنی میدونه. راستش نوشته ساعدی اینقدر عصبانیه و اینقدر بیادبانه که خیلی برام عجیب بود، چون به نظر نمیاد دلایل عصبانیتش فقط همینایی باشه که نوشته، چون خیلی هم توی چیزی عمیق نشده. یادداشت ساعدی که 2 صفحه است و توی کانال تلگرام میذارم که بتونید یه نگاهی بهش بندازید. اگرم تا اینجای ویدیو اومدید ممنون میشم ویدیو رو لایک یا دیسلایک کنید، چون واکنش شما به ویدیو باعث میشه آدمای بیشتری این ویدیو رو ببینن و با این کانال آشنا بشن. نکته جالب دیگه اینه که اون نقدهای زیاد و پرحاشیه حتی به ظاهر بازیگر یعنی فرزانه تاییدی که چشم و موهای روشنی هم داره گیر میدن. به شکلی که توی یکی از گفتگو کننده به تاییدی میگه مثل اینکه دور بودن از وطن توی روحیه و فرهنگتون تاثیر گذاشته، خیلی خارجی شدید و تاییدی فقط نگاه میکنه. واقعا هم چی بگه دیگه. به هر حال کلید واژه همه نوشته ها در مورد فیلم غرب زدگیه. عبارتی که به واسطه احمد فردید و البته جلال آل احمد و تاثیرشون روی محفل‌های روشنفکری اون موقع شده بود سنگ محک خودی و غیر خودی کردن هر جور چیز فرهنگی یا آدم فرهنگی. همین رویکرد طبقاتی و جهتگیری‌های سیاسی باعث شد که به جای نقد و بررسی و تحلیل فیلم عملاً همه فقط به فیلم حمله کنن، اونم با همون عینک طبقاتی. در صورتی که فیلم از نظر تکنیکی خصوصا توی کارگردانی خیلی غلط و اشتباه نداره، ایده های نوعی هم میده تا و تدوین جالبی هم داره. تدوینگرم خود حسین رجاییان. کارگردانی و روایت فیلم به نوعی ترکیبی از سینمای ملودرام آمریکایی اون سالها و موج نو فرانسه است و خب ترکیب خیلی جذابی درست کرده، یعنی واقعا جواب داده براش. از طرف دیگه این فیلم یکی از معدود فیلم هاییه که با رویکرد زنانه توی سینما ایران ساخته شده، در حالی که کارگردان یا نویسنده هیچ کدوم زن نیستن. منظورم جدای اینه که شخصیت اصلی زنه. این زنی که توی فیلم هست فاعلیت داره و تصمیم میگیره و این خیلی خیلی توی سینما ایران اون موقع مهمه و البته برای اکثریت عام و خاص یه جورایی غیر قابل قبول. آقای مثلا سهرابی فکر میکرد آقای رجاییان به دلیل که تازه از امریکا اومده و فضای ایران رو نمیشناسه اون باید همیشه مثلا اسمش اول نوشته بشه. به ایشون حتی میگفت که اصلا معنی نداره شما رول اول به زن میدید. قرار بود آخر این فیلم من یه کشیده بذارم تو گوشش.
و این صحنه باید بود در شمال اتفاق میافتاد و آقای سهرابی به آقای رجاییان گفته بود که نه، من نمیخوام هیچ زن، اون نقشه زنش وقت تو گوش مرد کشیده نمیزنه. آقای عالمیان هم در کمال زرنگی برای اینکه درسی بده به این جوون کاری کرد که این صحنه آقا نه تنها یک بار بلکه 5 بار 6 بار تکرار بشه که ما بگیم آقا خواهش میکنم کوتاه بیا. رجاییان بعد این فیلم فقط یک بار به پیشنهاد بهمن فرمانآرا فرصت میکنه که فیلمی بسازه که در نهایت نمیشه و اول به هجیر داریوش و بعدم به پرویز صیاد سپرده میشه و در نهایت با کارگردانی صیاد ساخته میشه. فیلم در امتداد شب. دلیل اینکه رجاییان این فیلمو نمیسازه انتخاب بازیگرشه که مورد قبول فرمانآرا نبوده. رجاییان برای نقش اصلی زن که در فیلم نهایی گوگوشون رو بازی میکنه کتایون رو انتخاب میکنه و حاضر به تغییر هم نبوده و همین پافشاری باعث میشه که از پروژه حذف بشه و فیلم به هجیر داریوش سپرده بشه که البته اونم به خاطر شدت گرفتن بیماری اعصاب کنار میکشه و در نهایت پرویز صیاد به عنوان گزینه نهایی انتخاب میشه. جدای این رجاییان تدوین یک فیلم هم توی کارنامه‌اش داره. فیلمی به اسم قربتی‌ها به کارگردانی جمشید ورزنده که خب یه فیلم فارسیه و خیلی هم تدوین خاصی نداره. حداقل اونطوری که رجاییان هشتمین روز هفته رو تدوین کرده نیست. رجاییان ولی در نهایت در سال 1356 بر اثر سرطان از دنیا میره و تنها یادگاری که ازش برای ما مونده همین فیلم هشتمین روز هفته است. اگر فیلمو دیدید خیلی خوشحال میشم که نظرتون رو توی کامنت برام بذارید و اگر پیشنهاد یا انتقادی هم دارید بهترین جا براش کامنت خود ویدیوه. مرحوم حسینی رجاییان به صورت زیبایی سعی کرده بود اون موضوع روزی که در سینمای ایران همیشه مطرحه و اسمش هم انتقام گیری برای ناموسه، ایشون درست برعکسش رو رفتار کنه و شاید همین این باعث شد که یک عده زیادی در مقابلش گارد گرفتن، چون فضای اون موقع سینمای ایران بسیار انتقام جویی درش بود و انتقام جویی خیلی هم ناموس پرستی و خیلی هم محبوبیت داشت که نمونه بارزش میتونم فیلم قیصر مسعود کیمیایی رو بگم. آخرین نکته‌ای که ولی میخوام بهش اشاره کنم استمرار این ایده غیرت و انتقام توی سینمای ایران. حالا چه خود غیرت یا ضد غیرت یا انتقام. اینکه ما بعد از حدود 52 سال هنوز هم درگیر این دوتا پدیده ایم. چه در فرهنگمون و چه در سینما. فکر میکنم حداقل اسم فیلم لاتاری ساخته محمد حسین مهدویان رو شنیدید اگر ندیده باشیدش و اگر یه سرچ ساده بکنید میتونید واکنش عمومی رو در زمان اکران این فیلم ببینید. این یه نمونه است. نمونه دیگه که البته به روی کرده این فیلم رجاییان نزدیک تره ولی خب خیلی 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 محافظه کارتر فیلم فروشنده اصغر فرهادی و باز ارجاعتون میدم به واکنش ها به فروشنده خصوصا از طرف طیف سنتی جامعه. هشتمین روز هفته یکی از زیباترین پوسترهای سینمای ایرانه و آقای مرتضی ممیز طرحش رو داده که فقط تصویر یک زنه که اونم من هستم. فیلم موفقی بود نسبت به زمانی که بود چون طولانی مدت 6 هفته 7 هفته فروش داشت، ولی در مجموع منتقدین ما اینجوری به این فیلم نگاه کردن که این فیلم شیکه و به درد ملت ایران نمیخوره. من خیلی به سمت نکات تکنیکی و فنی این فیلم نرفتم چون هم خیلی واضحه هم یه وقتایی نگاه کردن به حواشی و برخورد با یک فیلم یا اساساً یک پدیده فرهنگی مهمتر از خود اثر میشه، چون شاید اینطوری بتونیم یک کم بهتر و واضحتر به خودمون و اون چه بهمون گذشته نگاه کنیم و به این نگاه کنیم که فیلمی که میتونست با ادامه پیدا کردن مسیرش کمی به فرهنگمون کمک کنه چطوری به خاطر تعصبات سیاسی و ایدئولوژیک نادیده گرفته شد و یه جورایی بایکوت شد و حذف شد. شاید یاد بگیریم حداقل ما دیگه این بلا رو سر فرهنگ خودمون نگیریم، حالا از هر طرف و هر گرایشی که هست.